سلام عرض میکنم خدمت دوستان محترم. در این جلسه میخوایم خلاصه ای از نحوه ترسیم شکل‌ها و نمودارها در نرم افزار مطلب رو بیان کنیم. یکی از دستورات رایج برای رسم نمودار و شکل‌ها در نرم افزار مطلب دستور پلات هست. ما که از این دستور استفاده میکنیم زمانی که یک تابعی رو تعریف کردیم و میخوایم تغییرات رو توی نمودار ببینیم. تابع میتونه هر چیزی باشه. مثلا من روی یک بیماری توضیح میدم. ما یک فرد رو به مدت 5 سال مورد بررسی قرار میدیم و تغییرات حجم هیپوکمپش رو با گذر زمان میسنجیم. پس ما متغیری داریم به اسم زمان و حجم هیپوکمپ و میخوایم نمودار این رو بکشیم، یا میخوایم در واقع یک سیگنالی داریم، سیگنال سینوسی داریم، ببینیم که با گذر زمان چه مقدار تغییر میکنه. اینها موارد استفاده پلات هستن. ساده ترین دستور پلات هست. دستورات دیگه هستش که ما فقط به این میپردازیم، به دستور پلات. خب من برای مثال یک مقادیری رو، متغیرایی رو تعریف کنم. بر فرض مثال 0، مثلا 0.2 و 7. خب اگه یادتون باشه این رو توضیح داده بودم. وقتی من اینطوری متغیرها رو تعریف می‌کنم یعنی متغیران بین 0 و 7 باشه و با اینتروال 0.2، یعنی 0.2 بیا جلو تا برسی به نزدیک 7، یعنی بین این دوتا باید باشه و اسم این رو x میذارم. الان متغیر بعدیم y، مثلا سینوس x. خب دوباره اینم میبندم، یعنی متغیر دوم من سینوس اینها هستش. بعد میام دستور پلات رو میزنم، پلات x y. خب دوباره اینو مرور کنیم. یک متغیری تعریف کردیم، یک تابع تعریف کردیم و میخوایم اینو رسم کنیم. اگر دقت کنید خب مفهوم تابع یعنی چی؟ یعنی مقدار y به تغییرات مقدار x بستگی داره، یعنی با تغییر مقدار x خروجی های جدیدی ما میگیریم، یعنی y تابع تغییرات x هست. پس ما میخوایم نمودار این رو ببینیم و بررسیش کنیم. الان من ران رو میزنم. خب نمودار رو در یک صفحه به اسم فیگر برای من باز میکنه. همونطور که میبینید این نمودار، این در واقع قسمت اکسیس x همه و اینجا y هست. ببینید با تغییر مقادیر x که اینجا گفته بودم بین 0 و 7 باشه و y که سینوس x ها هست، با گذر در واقع مقدار x، تغییر مقدار x، مقدار y هم تغییر پیدا میکنه. میبینیم با گذشت زمان. حالا من زمان رو تو مثال قبلی گفتم. اینجا با تغییر x مثلا ببینید در 3 مثلا حدود 38 صدم هست، در 4 مثلا حدود 45 صدم هست. پس با گذر زمان من دارم میبینم که در واقع چقدر مقادیر من تغییر کردن. خب مثال دیگه ببینید، مثلا از این قسمت، از قسمت اینسرت میتونیم برای نمودارمون اسم بذاریم، برای در واقع قسمت x و y مون لیبل بذاریم، هر کاری میتونیم انجام بدیم. رنگ این رو تغییر بدیم. تمام تغییرات قابل اعمال هستش. در این جلسه یک مرور خیلی خیلی کوتاه راجع به ترسیم شکل‌ها داشتیم. در جلسات بعدی به مباحث دیگه‌ای خواهیم پرداخت. ممنون.